سلام. به این ویدیو خیلی خوش اومدید. امروز میخوام یه تجربه جدید رو با هم دیگه داشته باشیم. زمین اجاره کردیم با دوستامون بریم بدمینتون بازی کنیم. هوا یکم ابری بارونیه، به خاطر این نتونستیم توی جنگل بازی کنیم. دیگه گفتیم بریم توی سالن امروز. با همراه باشید. Overthinking every little step that you would ever take. As we grew older, you couldn't stop tying yourself into way too many knots. Just relax and feel the flow. It's time for you to let it all go. Catch the waves as they're rolling in. Reach up higher and go follow the sun. یه دونه جا هست. واقعا خیلی خسته کننده و نه که ما با اون یکی دوچرخه عادت کردیم، خیلی این دوچرخه سخت شدن برامون. این دیگه چرا هوا قشنگه، یه هواخونه و واقعا دیگه این دنیا ارزش نداشت. نگرفتی تا الان؟ بکنم زدی که بگیری. خیلی هوا ولی قشنگه. خیلی ما بالاخره رسیم. تقریبا یه رو وقت رو فاصله داشت. ولی 31 دقیقه است ها. زنگ بزنیم که بگیم که اینجا دیگه ما قرار 45 شروع میشه. آره اینجا کلا یه مجموعه خیلی بزرگه که 7 تا سالن داره فقط برای بدمینتون. بعد یه قسمت داره برای حالا تنیس بازی کردن، هم سالن سرپوشیده داره، هم فضای باز چمن داره. چرا واقعا ما تا حالا نیومده بودیم اینجا؟ مثلا آدم هر چی تجربه‌های جدیدتر داره تجربهاش بیشتر میشه. آره واقعا. اینجا ما زمین بسکتباله. آره زمینه مختلف زیاد داره. این الان برای تنیس داخل، نه این اینجا تنیس داخل سالن، تنیس داخل میز. داخلی. اون فوتباله. اون سمت چند تا سالن دیگه بود. بعد ورودی و اینا هم نگرفتن از من، نمیدونم مگه دم در خود سالن احتمالاً ورودی داره. اینجا مثلا گلبال. اینجا زمین چمنشه. اینو برای تنیسه. خوابت میاد؟ من گوشم درد میگیره تو سرما. گوشت درد میگیره خمیزه میکشی؟ اینم زمین تنیسشه. این خانم آقا تنیس بازی میکنه. تقریبا 60-70 سالشونه. نشته که فقط با لباس و کفش تنیس میشه بیای و یه سری نکات دیگه. همه ورودیش یه دونه از اینا دادم. بعد اینا چیپ داخلشه. وسایل ما چیدیم و یه آماده شیم بریم که زنیم. چیو؟ Just relax and feel the flow. It's time for you to let it all go. Catch the waves as they're rolling in. Reach up higher and go follow the sun. Let the breeze come and drift away. Can you feel the fire as you follow the sun? Catch the waves as they're rolling in. Reach up higher and go follow. خیلی سخته آقا، اصلا یعنی با خیلی ورزشگاه باشه پشت سر هم باز کنیم. ما ضعف کردیم. بریم یه چیزی بخوریم. حالا یه چیزی که نه خیلی هم سنگین باشه ولی یه ذره باید تقسیم کنیم. بریم یه چیزی بخوریم. خیلی قرمز شدم نه؟ نه؟ نه
You were always overthinking every little step that you would ever take. As we grew older, you couldn't stop tying yourself into way too many knots. Just relax and feel the flow. It's time for you to let it all go. Catch the waves as they're rolling in. Reach up higher and go follow the sun. Let the breeze come and drift away. Can you feel the fire as you follow? بالاخره تموم شد ها؟ تموم شد. واقعا خسته بود. به له و لورده. آره همین خیلی دفعه بعد دوست داری دوباره بیایی؟ آره حتما، ولی دوست دارم یه جای سرباز باشه، یعنی سرپوشیده یه جوریه. البته تهویه هواش خیلی خوب بود، تجربه خوبی بود در کل، خیلی حال داد و دوستامون خیلی خوش گذشت. یکم هم شاید بیشتر به وضعیت تغذیه‌ایم رسیده باشم بعد بیام، نه که صبحونه خورده باشم حذف شده باشه بعد پاشم بیام، یکم ضعف میکنه آدم. You were always overthinking every little step that you would ever take. As we grew older, you couldn't stop tying yourself into way too many knots. Just relax and feel the flow. It's time for you to let it all go. Catch the waves as they're rolling in. Reach up higher and go follow the sun. Let the breeze come and drift away. Can you feel the fire as you follow the sun? Settle down, just take a breath. بعد از اینکه اینجا رسیدیم رفتن یه قهوه گرفتن، گفتم تو میدونی بیته. Look back, allow your heart to run free and you'll stay on track. Just relax and feel the flow. It's time for you to let it all go. Catch the waves as they're rolling in. Reach up higher and go follow the sun. Let the breeze come and drift away. Can you feel the fire as you follow the sun? آره بعدش هوا چه خیلی قشنگه، گفتیم بریم نهارم توی این اطراف بشینیم غذامون رو بخوریم. خب اومدیم 13 خیلی داره به ما خوش 2 هفته بعد انداختیم اینجا. زندایا هستن پاهاشون رو اینطوری میکنن. خب چایی و یه پیکنیک فلاکس هم قرمزه که مختصر مفیده، بعد ورزش حسابی میچسته، چایی بخوریم. بفرمایید چایی. به به چای زعفرونه، عطری داره، دست در نکنه، نوش جونه. خیلی حال میده. یه جای خوبی پیدا کردیم. اینا شکوفه زده. راسو هم داره. راسو سنجابه. بعد از یه روز دلچسب دیگه وقت برگشتن به خونه است. تقریبا ساعت 5:45 اینطوراست. هنوز هوا روشنه و هوا خیلی خوب و گرمه، یعنی با این لباس کافیه. مرسی که تا اینجا ویدیو با ما همراه بودین.